سلام علیکم. امروز از طرف اداره کنترل پولیو در دی سی آفیس یک برنامه بود که در این برنامه از مختلف علاقه شهر کویته اما دمایی که در نظر از وا سر شدتن چی میارزه یا قبش گوش بشه امنار کوی که در پورا کویته دیگه درباره پولیو ما اولین دفعه یک قدر تفصیل پروگرام را گوش کردم و ما از شما خواهش کنم که به خاطر نسل آینده خو، به خاطر تحفظ اولادای خو، به خاطر تحفظ نسل نو همین روزنه برنامه از ما را بله ما احسان کن، بله اولادای خو احسان کن، همین رو پورا گوش کن و یک دوست که قبای ممشه درو انکار نه اولادای خو را پولیو نمیده همزو ما خواهش نم که مهربانی کده دل خود اولادای خو بوسزنو د اولادای خو د نادانستگی یا د ضد مذهب یا د ضد معلومات ناقص او تر ظلم نکو که امروز اولادای خو دو قطره نمیدی که بخوره صبح خدا نخواسته 50 لک 80 لک 1 کروڑ بلیش خرج منی و او خدا نخواسته جور نموشه چرا که پولیو تبالی علاج چی جور نشته انمی ویکسینه ویکسین از NIH نیشنل انستیتیوٹ آف هیلث باقاعده انسپیکشن میشه ولیزی معلومات میشه که این از کدام لاٹ این چی رقم دا کجا جور شده یا اوریجنال نیه چقدر تاثیر داره تمام کارایش مکمل میشه و تاثیر چی شما خبرین که د 2000 چند بوده که زیاد برافت که آبادی پاکستان 12 کروڑ بود در یک قطره ساله حالی 25 کروڑ شده امی تاثیر امزی ویکسینی پولیو هسته پولیو تاثیر داره که روک کده ای 3 قسم ویروس داره پولیو البته بگم 3 قسم داشتک ویروس دویشی هم کنترل شد ویروس سهشی هم کنترل شد اما ولنه ویروس که منده او به خونده اشتوالی کنترل نشده و از تمام دنیا به ساعت ازی جمع شده جول پوستک ازی ویروس را تمام دنیا جمع کرده فقط و فقط در پاکستان و افغانستان دمی دو کشور منده و دنیا کی قص کلو بلی ازی مصرف منه مو شما خو از پیش خود کو یک بلو گوار مردمان مگامور گوشنی دنیا یک قص پیسه کی مصرف منه فقط از ترس ازی مصرف منه که امزی دو ملک دوباره همی ویروس در ملکای از اونا نه شما اندازه کن که در 1916 میلادی یعنی 108 سال پیش از 2000 زوزاد را زیاد اول دفعه که معلوم شد از 2000 زوزاد را زیادی کشته کرده بین سالهای 1940 و 1950 میلادی هر سال 5 لک زوزاد را ایمیوناجوری پولیو کشت تنها در سال 1988 میلادی فقط در پاکستان 20,000 زوزاد را امی بیجرگا ویروس امی ناجوری پولیو نمکلا کد امریکا در ذریعه امزی واکسین که امروز ما در پاکستان ارغید مو شوا با یک بلوک مردما دانسته خلافش پروپاگاندا بنا در 1994 توسط امزی واکسین امریکا جان خورا از این ناجوری گفته از ما کوٹه گیا چڑاو کرد جان خلاص کرد نجات پیدا کرد در 1994 میلادی هندوستان هم در 2011 امزی ناجوری جان خور خلاص کرد اینالی پیشتر که خدمت شمارس کردم تمام دنیا از این ناجوری جان خور خلاص کرده منده یک افغانستان و پاکستان در پاکستان هم که زیاد منده از خاطر مهاجرین منده
از خاطر افغانستانی منده چرا که د افغانستان به خونده افغانستان د افغانستان کس دغه یه چیز نیه فقط که پوانتون روش که دانشگاه پوانتون نگین که گفتن خوب نموشه فقط زور باید که تاجیکا ازرا و ازبک افغانستان ریلا کرد تا کنه د پشتی دیگه یه چیز نه نمیگرده نه پشت روزگار نه پشت تحصیل نه پشت تعلیم از این خاطری د افغانستان منده و از افغانستان که مردم مایه این بیماری را قد خوینجی مایره در 1988 3.5 لک زوزات در 125 کشور نیمکلا شد مو شما ازرگو امی یک خانواری که ما پیشترش خواهش کردم که دل خود دولتا خو بسازنو زید نکو از تو ما خواهش مر خوب میشناسی ما از پیشم د کار شما به تر نیه خدا نخواسته ما از خاطر نظریه خود شما هیچ چیز ندارم من بابه شما ما همیشه احترام نمری بری میشه हमारे احترام نم این می خواهش رمونم که این دفعه اگر تنهایی قدم ملاو میشی ما خبر دارم که بس تو چی قصد تاوان منی اگر می گبرد گوش نکدی کربلای خادم خود جنده فلسطین را روز عاشورا نشت مردما و اعلام کرد که از باین که امام حسین بلده مظلومه آواز داده مگر این پروگرام از برو بود از ایران بود اگر از ایران نمو بود کربلای خادم چرا قافله شی ویزا داده نشد کربلای خادم را سزا داد او نیست که جنده فلسطین روز عاشورا بالشنه نه لاکار पे तावान कर हम तू लाले मा की दरो न मिली बचाई तोरा पोलो खतरा बचाई कर न मिली ما خبر دارم که دا گنا 20 گنا ازو کده زیاد بس तावान باندې بخاطر ځکه تمام دنیا بلې پاکستان علی فشار ورده افغانستان خدا به کس گوش نه بلې پاکستان فشار ورده که را خاموشه ای وایرس را ختم کو و هر کس کی ریفیوزل هر کس کی انکار نه درو حکومت ما افسوس منم حکومت بسیار خطرناک و سخت گیرانه پالیسی درو تیار نه شناخت کارت شاید بلاک کنه لایسنس کاروبار شاید کینسل کنه و از نوکری اگر گو کس ده خاص خانوار شمسته ورو بر کنه پاسپورتایشم ضبط کنه یک بلوک کارای دیگه منه یک بلوک کارای دیگه منه کی اونایشی کلو زیاد تاوان میده شما را دیگه ما از تمام شما خواهش منم که در پاکستان در غور گوش کن 4.5 کروڑ خالی زوزات منه 4.5 کروڑ زوزات 12 دنیش را پولیو گرفته این سال در 2024 که او هم بدبختانه از بلوچستان در پیر محمد روड یک دن ملا یو غوبت زید مکد بچه خورنه مشت کی پولیو ده بچه شی معذور شد معیوب شد نیمکلا شد بس گفت خیر کار خدایه یعنی صبح خدا را چی جواب میده مو شما اگر نیلی اولاتا را قطره پولیو بیده و خدا نخواسته خدا نخواسته صد خدا نخواسته پیسه هم کلو درن اگر صبح یک بچه همی ترشود بزو خود جور نموشه دیدیم دیگه نه از ما از خانواری ما یک بلوک از خانواری ما بچه مامای ما از خارج رفته پایش بسیار بدرق نکیله از پولیو شده یک بلوکی دیگه یک بلوک خودان شم دیگه جا میگن هر روز مهربانی کن خدولاتای خود صداقت کن از خاطری سالم بودن اولاد خو از خاطر سلامتی اولاد خو از خاطر ازی که خود تو خاتون تو خوارا و برارای شی ابزی اولاد تو دختر و بچای تو و برارای تو و خوارای تو و خانواری تو از خاطر خدا نخواسته یک بچه است تو که خدا نخواسته صبح معذور شنه معیوب شنه نیمکلا شنه تمام زندگی پریشان نشنه تمام زندگی بزرگ پشت کده بگردین ای ازی ویل چیر برش بخری ای الکتریک والا بخری ای لیتر که ال چیه
فقط دو خطره نه دو چقک دادن شمی چقدر امور بیلین کی بخره دیگه ما از تمام شما خواهش منم از 9 سپتامبر نو مهم شروع میشه برای وکسین پولیو مهربانی کده امور د توجه د خوش اسلوبی د قراری بیلین که اولادای شما را خطره بیدیا و این شما خبر دارین که حکومت پاکستان مفت برای 13 ناجوری از پیدایش نلغا وکسین منه دیگه امی مفت را اصلا نکن که خدا نخواسته صبح شما بس دلاکاری پی بچه خوره علاج نتنین خدا تمام شما را از هر قسم ناجوری سمایی از هر قسم د زبان اردو وبا از هر قسم د زبان فارسی مرض ساری شما را پروردگار عالم اولادای شما را هم خودون شما را هم دور و محفوظ نگاه کنه و حافظ وظیفه تو دعا گفتن است و بس دیگه چی نمیگم د بند از ما هستم که شنیدین یا نشنیدین خواهشتم که بشنوینم گپ مرا خواهشتم که اولادای خورا از پولیو از ویروس پولیو از نیمکله شدو از اینو شدو بچاو کن سلامت باشیم